هموطنان آزاده، یاران مقاومت ایران، آقای شهردار جولیانی، آقای غزالی و سناتور توریسلی، نمایندگان ملت‌های اروپا و شخصیت‌های محترم، به همه شما درود می‌فرستم. هموطنان، امروز شما جمع شدید تا صدای مردم ایران برای آزادی و دموکراسی را به گوش کنفرانس جهانی علیه رژیم ایران در ورشو برسانید. شما صدای ایران به پا خواسته اید که جهان را فرا می‌خواند تا بیش از این نسبت به حقوق پایمال شده مردم ایران سکوت نکنند. زندانیان سیاسی در سیاهچال‌های خامنه‌ای، هموطنان کرد و ترک و بلوچ و عرب، زنان و جوانان، کارگران، معلمان، کشاورزان و دانشجویان، بله همه رنج‌ها و دردهایشان و آرزوهای سرکوب شدهشان در صدای شما به اوج میرسد. خواست مبرم آنها از جهان و انتظار به حقشان از کنفرانس لهستان این است که حق مقاومت مردم ایران برای سرنگونی فاشیسم دینی و دستیابی به آزادی را به رسمیت بشناسند. ملت ایران شایسته این حق است، چون با پایداری طولانی برای آزادی و با قیام‌ها و اعتراض‌های یک سال اخیر در برابر یکی از سفاک‌ترین و بی‌رحم‌ترین دیکتاتوری‌های جهان این حق را اثبات کرده است. بله، خواست ما ساده و روشن است: مبارزه ملت ما علیه بردگی دینی و جنسیتی را محترم بدانید. اما این امتیاز یا لطفی به مردم ما نیست، بلکه پایان یک حق کشی طولانی است که با سیاست مماشات غرب نسبت به ایرانیان روا شده است. مسئله این است: چرا رژیمی را در ایران به رسمیت شناخته اید که رژیمی اشغالگر است، حکومت شکنجه و اعدام است، غارتگر دارایی ایران است و سرمایه مردم ایران را برای کشتار مردم منطقه صرف گروه‌های تروریستی می کند؟ وزیر امور خارجه آمریکا گفت آمریکا دیگر آیت الله ها را محافظت و نوازش نمی کند و گفت کوری آمدانه ما به خطرات این رژیم تغییر یافته است. همه به یاد داریم که دولت‌های قبلی آمریکا امتیازهای کلانی به آخوندها دادند که خسارت‌های عظیمی به مردم و مقاومت ایران وارد کرد. اکنون راه جبران همه آن لطمات به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی است. البته چنان که مسعود گفته است، سرنگونی و برقرار کردن دموکراسی و حاکمیت جمهور مردم کار مردم ایران و ارتش آزادی است و آن را هرگز و هیچگاه از هیچ کس جز خلق محبوب و فرزندان رشیدش نخواسته ایم. هم میهنان، دوستان عزیز، در ماه‌های اخیر برای مقابله با تروریسم و جنگ افروزی رژیم علاوه بر آمریکا، اتحادیه اروپا نیز تحریم‌های علیه این رژیم اعمال کرده است. اما این کافی نیست و باید قاطع‌تر در مقابل این رژیم بایستند. می‌دانید که شورای ملی مقاومت ایران از سال 1360 خواهان تحریم تسلیحاتی و نفتی دیکتاتوری دینی بوده است. همه می‌دانند که این غارتگری خود آخوندهاست که جامعه ایران را به فقر و گرسنگی کشانده است. آخوندها در اصل از به هم خوردن تعادل حکومتشان نگرانند. بنابراین ما باز هم تکرار می‌کنیم که نه یک فشنگ، نه یک دلار و نه یک بشکه نفت نباید در دست آخوندها باقی بماند. تأکید می‌کنم که سیاست لیست گذاری نهادها و مهره‌های جنایتکار رژیم زمانی اثر بخش خواهد بود که تمامیت سپاه پاسداران
در لیست گروه‌های تروریستی آمریکا و اروپا قرار گیرد. گرداب خون و فاجعه در منطقه، برنامه موشکی، حملات سایبری، فعالیت‌ها برای ساختن بمب اتمی، ماشین سرکوب مردم ایران و غارت دارایی‌های کشور، همه در دست این سپاه اهریمنی است. ستون فقرات و نگهدارنده ولایت فقیه همین سپاه پاسداران است و نباید در نامگذاری آن به عنوان یک نیروی تروریستی درنگ کرد. از دولت‌های اتحادیه اروپا که اقدام به ایجاد سازوکار مالی برای رژیم کرده اند می‌پرسیم چرا این همه سال سازوکاری برای نجات زندانیان سیاسی از زیر شکنجه‌های جلادانه خامنه‌ای فراهم نکردند؟ چرا سازوکاری برای محاکمه سران رژیم به خاطر قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 67 ایجاد نکردند؟ و چرا سازوکاری برای جلوگیری از سرکوب گسترده در ایران به خاطر اعتراضهای حق طلبانه درست نکردند؟ در یک سال گذشته هزاران نفر به خاطر اعتراض علیه رژیم دستگیر شدند. عده‌ای از قیام کنندگان را تحت عنوان خودکشی به قتل رساندند و بسیاری را شکنجه کردند. با این همه ملت ایران از پا نمی نشیند. خیزش‌ها و اعتراض‌ها و فعالیت اعضای دلیر کانون‌های شورشی ادامه دارد تا روزی که هزار اشرف و ارتش آزادی به اتکای قیام‌های مردم ایران پیروزی و آزادی را به دست بیاورد. بر این اساس خواستهای مردم و مقاومت ایران را اعلام می‌کنم. 1. قرار دادن تمامیت سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات آخوندها در لیست تروریستی وزارت خارجه آمریکا و اتحادیه اروپا. 2. اخراج مزدوران اطلاعات آخوندها و نیروی تروریستی قدس از آمریکا و اروپا. 3. ارجاع پرونده نقض حقوق بشر ایران به شورای امنیت. 4. ارجاع پرونده قتل عام زندانیان سیاسی به دادگاه جنایی بین المللی. 5. اخراج رژیم نامشروع آخوندها از ملل متحد و به رسمیت شناختن نمایندگی مقاومت عادلانه مردم ایران. 6. اخراج قاطعانه فاشیسم دینی حاکم بر ایران و نیروهای آن از سوریه، عراق، یمن، لبنان و افغانستان. 7. واداشتن حکومت عراق به پرداخت مابعضای دارایی‌ها، تجهیزات و تسلیحات و قرارگاه‌های سازمان مجاهدین و ارتش آزادی بخش ملی ایران و به رسمیت شناختن حق مقاومت مردم ایران برای سرنگونی فاشیسم دینی، حق مردم ایران برای دستیابی به آزادی و برابری و حق مردم ایران برای برقراری حاکمیت مردم. درود بر آزادی، درود بر مردم ایران، درود بر همه شما و عزم جزمتان برای تحقق آزادی.